سلام علیکم دوستاو. یعنی لینک که اجی تمیم برای شما روان کرده. ایر بلدی کلیک میکنین و وا میکنین. من براوزر وا میکنین، من اینترنت براوزر با نرچی که وا کردین وا میکنین. وقتی که وا کردین هنا تو یک صفحه میایم. به این صفحه شما ایمیل میدین، خی یک پاسورد خود رجیستر میکنین. نه تو اینجا میدونین سیکون بالی رجیستر کلیک میکنین. وقتی که کلیک کردین نه تو یک چیز میاد بر شما مثلا میدین ایمیل. انه ما باش ما ایمیل میرم باش ما نشان میدم شما هم ببینین که چی رقم ایمیل مثلا ما بعضی میدیم. آره همه تو ایمیل شما هم بدن و یک دانه بنوت نام، مثلا یک نام بر خود انتخاب کنین. هر کدوم نام خود بدن. مثلا ما میرم زمیر یا محمد زمیر میرم، بهش فرقی نمیکنه. این محمد زمیر و یک دانه پاسورد که مثلا از یادش من نره، یک پاسورد بهش میدیم. این پاسورد برای همیشه برای شما به یادش ما بمانه. 8 دانه بهتره که 8 حروف باشه. وایت میدارین. وقتی که وایت دادین این بر شما این مثلا اکاونت ارشتلین یا مثلا بر شما اکاونت جور میکنه. بعد بله دی مثلا میدونی که تمام کنن شد. این دیگر کدوم از مختلف از آدم مختلفه. از بعضی ها مثلا نمره، از بعضی ها اینو تو چیزه. امپل، یک امپل، دو امپل، سه امپل. دیگه جای که امپل نه یا bestätigt. خلاص این حالا یک اکاونت جور شد. این هر کلگی ویلکوم و ایناش رو بشپرونگن میکنین، دردم نمیخوره. تامینجی فعلا سامان بعض مثلا میرن به ایمیل اخسل میکنن. به ایمیل اخسل میکنن که مثلا ایمیل شما ما دفعه ایمیل اخ بیارم ایسو. به ایمیل اخسل کنن که برای شما یک ایمیل میاد. اکثر از ایمیل ها برای سپام یا یانک میل میاد. یعنی سه کلمه من یانک میل آمده همون دانر اوکی میکنن. اینمی ایمیل verifizieren میدارن که یعنی مثلا یعنی شما اصلا کدوم ماشین یا کس چیز نیه که ناقیه تو ماشین باشه که ارزاق خود رجستر کنه. وقتی که دادن کار شما خلاصه تمام. کل قصهش ما نمیه امیر که اوکی کردن. بعد نه یک چیز میه رو میکنن وایت او اوکی میکنن. بعد نیر میدارن میگ دیسکاونت واق خب ما وام کردیم یا نکنیم فرق نمیندازه بر ما یازه. مثلا ایک تمام شد. کل قصهش نمیغذا بود برای کامپیوتر. این حالا با موبایل با شما نشان میدم یک با ویدیو دیگه.